سلام و وقت بخیر خدمت تمام شما عزیزانی که این برنامه رو مشاهده میکنید. من همونطور که قبلا هم گفته بودم سعی دارم اطلاعات بیشتری رو از دوستان ما در منطقه داشته باشیم که یکی از این ملت‌های دوست و برادری که برای ملت بلوچ هست ملت عرب الاهواز هست که جناب آقای سعید حمیدان رئیس حرکت النضال العربی الاهوازی امروز قبول زحمت کردن اومدن که یک گفتگوی بلوچ عرب یا عرب بلوچ رو با همدیگه داشته باشیم و اطلاعات خوبی رو نسبت به جنبش الاهواز، جنبش عربها در اون منطقه کسب بکنیم و ببینیم چقدر این قرابت و نزدیکی بلوچ ها و عرب ها از چه دوره‌ای بوده، الان در چه وضعیتی است، نگاه اهواز به بلوچستان چیه، نگاه بلوچستان به اهواز چیه، ما چه آینده مشترکی میخوایم با هم دیگه داشته باشیم، چه گذشته مشترکی با هم دیگه داشتیم، مسیر ما کجاست. به هر حال جمهوری اسلامی ایران تلاشش بر اینه که ما رو تا جایی که ممکنه ضعیف بکنه، هر ملتی رو در درون جغرافیای ایران، و ما هم در تلاش هستیم که دوستان خودمون رو پیدا بکنیم و در کنار همدیگه مسیر مبارزات رو پیش ببریم و جلو بریم. جناب آقای سعید حمیدان گرامی، من خیلی خوشحالم که شما دوست عزیز امروز در این گفتگو با من هستید. محبت بکنید یه سلامی هم با دوستان عزیزمون تو بلوچستان داشته باشید و بعد خودتون رو هم بیشتر در موردتون صحبت خواهیم کرد. من به نوبه خودم این فرصت را مغتنم میبینم و از شما تشکر میکنم که این فرصت را به من دادید تا با ملت دوست و برادر بلوچ بتونم صحبتی داشته باشم و یک سلامی به زبان بلوچی بهشون بدم. رون زبره امید است که شما حال خوب بید و به عربی السلام علیکم ورحمة الله. الله يسلمك. يسعدنا أنه نكون في خدمتكم وأن نتكلم مع بعض. اما در مورد اون پیشینه‌ای که در ابتدای گفتگوی خودتون صحبت کردید، خب پیوند این دو ملت پیوند تازگی نیست، پیوند سالیان ساله، شاید گفت که بیش از 1400 ساله که این دو ملت در کنار هم دیگه در شرایط بد و شرایط خوب با هم دیگه زندگی کردن و یک پیوند استراتژی بین این دو ملت بوده و هست، خصوصا الان در این دوره. ولی اجازه بدید جناب سعید حمیدان عزیز، من مطمئنم که بلوچ ها تشنه این هستن که بدونن وقتی صحبت از اهواز میشه ما در مورد چه چیزی داریم صحبت میکنیم، عرب های اهواز رو بیشتر بشناسن. اما من وقتی با شما داشتم صحبت میکردم شما اشاره کردید که یه مدتی زندان بودید، زندان قائم بودید و به بسیاری از بلوچ ها اونجا دیدار و گفتگوهایی هم داشتید، از نزدیک باشون آشنا شدید. چی شد که زندان رفتید؟ چی شد که بلوچ ها رو دیدید؟ چطور دیدید بلوچ ها رو؟ من قبل از اینکه وارد این بحث بشم میخواستم در مورد اون پیوند برادری و پیوند استراتژی که بین این دو ملت بوده و جدیداً هم هست، خب به واسطه استعمار متاسفانه یک مدت قطع شد، ولی الان دوباره در حال تجدید این کار بودیم. در زمان دوست محمد خان که حاکم سرزمین بلوچستان و شیخ تزعل کعبی حاکم سرزمین الاهواز، یا که بیشتر عربستان الاهواز بهش اطلاق داده میشد، خب یک کارهای مشترکی در زمینه امنیتی، در زمینه ارتش و اون مسائل دیگه بوده و بسیاری از اون دوستان بلوچ ما هم در ارتش الاهواز بودن و هم در پلیس الاهواز بودن اون زمان. و بعد از اینکه در 20 آپریل 1925 منطقه سرزمین الاهواز را نظام رضا شاه اشغال کرد و استعمار کرد با توسط بریتانیا
متاسفانه 2 سال بعد از این سقوط الاهواز، اون حاکمیت الاهواز، حاکمیت بلوچستان در سال 1927 سقوط پیدا کرد با توجه به اون جنگ هایی که این دو استعمارگر انجام داده بودند. و این بیانگر اینه که این دو ملت، خب آزادی این دو ملت به همدیگه رابطه داره، به همدیگه بستگی داره. نکته خیلی خوبی اشاره کردید آقای حمیدان، عذرخواهی می‌کنم جلوی کلامتون میگیرم. ما نگاه بریتانیا در اون دوره در مورد بلوچستان یه نگاه تقریبا منفی بود و با وجودی که من میدونم انگلیس یک دوره‌ای با شیخ خزعل ارتباطاتی داشت، ولی بعداً این استراتژی خودش رو عوض کرد. مخصوصا در همین دوره سیاستشون این شد که رضاخان رو به هر حال بیارن رو کار، بعد یه حکومت متمرکزی رو ایجاد بکنن در ایران که همه امورات در دست تهران و در دست در واقع رضاخان باشه و به همین خاطر بهش اجازه دادن و بهش کمک کردن، ساپورتش کردن، حمایتش کردن که تا این دولت‌ها رو از بین ببره. این که شما گفتید 2 سال بعد دقیقاً بعد از اینکه شیخ خزعل رو ساقط کردن اومدن دوست محمد خان رو ساقط کردن، این یک پیامی رو داره میده، اینی که اگر ما میتونستیم در اون دوره دست کم بلوچستان نیرو اعزام میکرد و در کنار شیخ خزعل میایستاد، اگر اون چالش‌های درونی خودش رو نمی‌داشت، در واقع تا چالش‌های اینقدر زیاد ایجاد کرده بودن برای دوست محمد خان، از خود درون بلوچستان حتی تلاش کرده بودن که اختلافات ایجاد بکنن، که اگر این چالش‌ها از حوزه‌های مختلفی تو بلوچستان نمی بود شاید این عملی‌تر می‌شد. ولی من نمی‌دونم که چقدر این ارتباطات عمیق بوده در واقع در بین این دو تا ملت در اون دوره. ولی این که انگلیس، این خواسته انگلیس بود، این فکر می‌کنم نهایتاً هر دوی این دو ملت رو قربانی کرد. بله درسته. یعنی این پیوند چیز جدیدی نیست که ما می‌خوایم در مورد این پیوند صحبت بکنیم و کار استراتژی. الان ما که به عنوان 2 تا حزب هستیم، خب و بقیه احزاب عرب الاهواز و بقیه احزاب بلوچ ما میتونن این پیوند را، پیوند استراتژی را ادامه بدن و بتونن این دو ملت را از یوغ استعمار به یک نحوی آزاد بکنن. اما در مورد اون سوال اول شما که چطور من به زندان رفتم، حقیقتا جواب این مسئله برمیگرده به اون حرکت ملی الاهواز و من این فرصت را مغتنم میبینم که اول در مورد حرکت ملی الاهواز صحبت بکنم که دوستان بلوچ ما حرکت ملی الاهواز یه ذره بزرگتر از حرکت النضال العربی الاهواز است. مثلا کل جنبش ملی الاهواز است. بفرمایید. جنبش ملی الاهواز که خب هر احزاب مختلفی در این جنبش بودن، در این حرکت ملی بودن و در زمانهای مختلف از آزادی این ملت دفاع کردن، از حقوق این ملت دفاع کردن. تقریبا بعد از 6 ماه بعد از ساقط کردن امارت عربستان الاهواز، خب حرکت‌های ملی شروع شد و خب بسیاری از جوانهای ما شهید شدند و بسیاری به جاهای دیگر تبعید شدند و یا زندان رفتن و مجروح شدند. ولی خب میشه گفت که ما هر 5 سال طی این مدت یا انتفاضه‌ای داشتیم یا یک حرکت بزرگی از اعتراضاتی در منطقه الاهواز داشتیم و این نشانگر این که ما هیچ وقت این استعمار و این ظلمی که بر ملت ما وارد شد قبول نکردیم و قبول نخواهیم کرد. و الان هم با گذشت 100 سال هنوز ملت ما بیدار هست و هنوز ملت ما خواهان آزادی و حقوق خودشون هستند. من برمیگردم به سال تأسیس حرکت النضال. ما در 27 نوامبر، شما در مورد حرکت ملی الاهواز وقتی صحبت کردید، خود شخص شما زمانی که در داخل بودید، آیا اون مسئله بازداشت شما برمیگرده به اینکه جزوی از این حرکت ملی بودید یا اینکه جزوی از حزب حرکت النضال العربی الاهواز بودید؟ میشه گفت دوتاشون، چون اون اتهاماتی که به من وارد شد، اتهاماتی قبل از اینکه وارد حرکت النضال را تأسیس بکنیم. ما در سال 27 نوامبر 1999 حرکت النضال را تأسیس کردیم. بیشتر ما فارغ التحصیلان دانشگاه‌های مختلف در اقلیم الاهواز بودیم و به تبع اون خب شاخه نظامی
حرکت النضال که به گردانهای محی الدین الناصر بودن، شهید محی الدین الناصر تشکیل شدن و خب در طی سال 1999 تا انتفاضه 15 آپریل 2005 هم حرکت النضال و هم گردانهای کتایب محی الدین الناصر زیاد وارد عمل نشدن، به خاطر اینکه این اجازه را به حزب الوفاق بدن که به شکل علنی وارد کار شده بود و خب از حقوق ملت عرب الاهواز به شکل علنی دفاع میکرد و در چارچوب قانون اساسی ایران و خواهان اون زمان با توجه به اینکه اصلاحات سال 1997 اصلاحات خاتمی و جبهه مشارکت و دوره خاتمی که اومده بود و دوره اصلاحات که اومده بود، خب یک مجالی بود که این دوستان الوفاق ما بتونن به یک حقوقی برسن و این ملت ما را به اون حقوق برسونن. ولی خب متاسفانه ما شاهد این بودیم که این نظام جمهوری اسلامی ایران، حکومت هایی که بر این نظام می اومدن حکومت هایی بودن که بیشتر به خاطر مصلحت این نظام می اومدن. یعنی خب حرکت الوفاقی که شما دارید میگید رسمی ثبت شده بود و فعالیت شروع کرد در چه سالی گفتید؟ در سال 1997 96 بود. پس یعنی قبل از حرکت النضال در واقع وفاق میاد، وفاق تلاش میکنه که یک فعالیت‌های انجام بده که چه اتفاقی براشون میفته؟ حزب وفاق بسیار سعی کرد که خب از طریق منم خب عضو حزب الوفاق بودم اون موقع، از طریق ماده 11 که قانون احزاب بود که میگفت همه احزاب آزادن کار بکنن و فعالیت داشته باشن، میخواستیم خب به یک مجوز بگیریم، ولی متاسفانه خب خب همیشه اتهامات نظام جمهوری اسلامی ایران علیه ملت ها آماده بود که اول باید حسن نیت نشون بدید، بعد باید فلان، یعنی اتهاماتی بود که بیشتر شرایط تعجیزی بود، شرایط نمیدونم حالا به فارسی چی میشه، بیشتر مانع بود تا اینکه بشه کار کرد. ولی خب با این حال دوستان ما و خیلی ها کار میکردن و شورای شهرها که تشکیل شده بودن و اون نماینده هایی که داشتن و به این امید بودن که ماده 19 و ماده 15 قانون اساسی ایران اکتیو بشه تا بتونیم خیلی بسیاری از اسامی سرزمین های ما که به فارسی تبدیل شده بود در دوره های رضا شاه و دوره محمد رضا شاه و دوره خمینی، اونها را به زبان عربی برگردونیم و اون طرحهای ملی که بسیاری از سرزمین ما را اشغال میکردن و اغتصاب میکردن، اون طرحهای ملی را طرحهای منطقه‌ای انجام بدن یا اینکه عرب‌ها بتونن وارد این طرحها بشن. و خب این مسئله تا 2015 ادامه پیدا کرد. بعد دیدیم که یک نامه‌ای از معاون 2005 یک نامه‌ای از معاون خاتمی، محمد خاتمی به نام محمد ابتهی، معاون اون زمانش، یک بیانیه یا یک بخشنامه به شکل علنی به دست ملت عرب الاهواز میرسه که در طی 10 سال این جغرافیای عرب الاهواز را باید به حداقل برسونید، ساکنان این منطقه را به حداقل برسونید، بسیاری از تحصیل کننده های این ملت را به جاهای دیگه فرستاد و به اونها اونجا کار داد و یک اختناق سیاسی و محاصره اقتصادی در اون منطقه ایجاد کنید علیه عرب‌ها که بتونن هجرت کنن و یک مهاجرینی از ملت فارس و از ملت‌های ملت غیر عرب، لور و بختیاری و فارس و اینا بیارید در اون منطقه‌ای که یک منطقه نفتخیزی هست و یک منطقه‌ای که گاز و نفت داره و بیشتر تا بتونن یک سیاست آپارتاید
و سیاست تبعیض نژادانه و سیاست استعماری جدید در این منطقه ایجاد بکنن، همانطوری که اشغال سرزمین مکران و اون طرحهای مکران و اون طرحهایی که در سواحل بلوچستان و سواحل الاهواز هست اجرا بکنن. خب مردم ما موقعی که این بخشنامه رو دیدن و شواهد این بخشنامه در اون زمان شروع به کار کرده بودن و خب نزدیک 47% علیه رودخانه‌های الاهواز زده بودن و این صدها بلای ظاهراً برای توسعه این منطقه بود، ولی در باطن اینا برای بستن آبها، خوش کردن این منطقه و همینطوری که الان داریم ببینیم منطقه ما خیلی منطقه گرد و خاک و منطقه خشکی شده. در اون زمان که نزدیک 8 تا رودخانه بزرگ در منطقه ما بوده و تمام این آبهای این منطقه دارن به اصفهان و مناطق عمق فارس میفرستن. خب مردم ما در 15 آپریل 2005 قیام کردن. یعنی یکی خب دلیل اصلی این قیامی که انتفاضه‌ای که در واقع شکل میگیره همین موضوعی بود که نامه منتشر شده بود که اینجا تغییر بافت جمعیتی ایجاد بکنن، جمعیت بیارن بنشونن، تحصیل کردگان رو بفرستن، بعد پروژه‌های مختلف اجرا بکنن که عرب‌ها در واقع اقلیت قرار بگیرن. این مسئله شد که یک تظاهرات گسترده اونجا شکل گرفت. درسته؟ هم تظاهرات شده بود و هم خب بسیاری از سرزمین‌های کشاورزان عرب الاهواز را با عنوان طرح ملی نیشکر مصادره کردند و خب در این کار هم منابع طبیعی شرکت کرده بود و هم بودجه، اداره برنامه بودجه و هم بانک هایی که ظاهرا این بانک ها باید به شکل عادلانه در منطقه باید عمل بکنن، ولی خب ما میبینیم که متاسفانه این بانک ها یک وسیله‌ای برای استعمار و برای اذیت ملت ما و بلایی به علیه ملت ما شدن و الان هم داریم میبینیم که این بانک ها به هر اون تازه واردی که از ملت های دیگه هست، از ملت فارس هست میخواد در الاهواز بیاد، نزدیک 1000 میلیارد بهش پول میدن، ریال یا تومان بهش پول میدن که بیا اینجا چیز بکن، بیا سرمایه گذاری بکن و بیا فلان بکن، ولی در عوض به خود مردم عرب این امکانیات داده نمیشه و خب قوانین خیلی سختی هست. و بعد از 2 هفته این تظاهرات ها رو بگید، من یه چند تا مثال در مورد بلوچستان میزنم، شما بگید آیا شبیه این در اهواز اجرا شده بود یا خیر. ببینید الان طرحی رو خامنه‌ای دستور داده که بگه سالها ما بلوچستان رو اهمال کرده بودیم، الان باید تصرفش بکنیم. یعنی سیاست اهمال که به حال خود رها کردن به سیاست به طور کامل اشغال کردن تغییر کرده. الان در این سیاست جدید اینا الان شرکت ماهان، من این مثال چند تا مثال میذارم، شرکت ماهان اومده در حوزه هم حوزه سواحل بلوچستان در چند منطقه و هم در حوزه مثلا نزدیک شهرهای مثل مگس، شهر میرجاوه و اون حوزه زمین‌هایی با چندین صد یعنی چند هزار هکتاری عذرخواهی می‌کنم چند هزار هکتاری رو اینا برداشتن به نام کشت و زراعت، اما در واقع این زمینه‌ها به طور کامل تحت تصرف این شرکت‌ها و ارگان‌های که وابستگانش ما می‌دونیم به سپاه و غیره و وزارت دفاع هستند وارد شده و از در واقع از زیر مردم خارج شده. و در کنار اون ما مثلا منطقه آزاد چابهار مثلا تأسیس شده، به یک غده سرطانی تبدیل شده، ولی همه بلوچ‌ها در حوزه چابهار مثلا می‌بینید جمعیت اکثریتشون بی آب و غذا می‌کنن، آب و امکانات و تجهیزات و غیره حاشیه‌نشین شدن. در کنار اون مثلا چندین روستا رو به نام اینکه پروژه‌هایی رو ما می‌خوایم اینجا اجرا بکنیم اعلامشون کردن تا چند سال آتی باید اینا رو تخلیه بکنید و برید از این منطقه. به نظر شما اینا با اون پروژه‌ای که در اون دوره‌ها دست کم میگفتن شبیه اهواز هستن؟ دقیقاً شبیه همین چیز هستن. یعنی اون نیرویی که وارد منطقه الاهواز شد و در زمان رفسنجانی استارت کار داده شد، سپاه پاسداران جمهوری اسلامی ایران بود و طرحی که طرح نیشکر دست سپاه پاسداران بود، طرح سدسازی دست سپاه، یکی از شرکت‌های جهاد نصر بود که یکی از شرکت‌های سپاه پاسدارانه و طرح اون شرکت
مهر سازی و مسکن سازی، این هم دست سپاه هست و همینطور اون خیلی از روستاهای ما رو محاصره کرده بودن. حتی اگر اعتراض میکردن، به جای اینکه می اومدن به این اعتراض مردم گوش میدادن، همه را زن و مرد و کودک را می بردن داخل بازداشت‌های پاسگاه ها و دادگاه ها، و به خاطر اینکه ملت ما عرب هست و بیشتر اون روستاییان ما عربی صحبت میکردن و فارسی متوجه نمیشدن، با قانونی که در نظام جمهوری اسلامی از قانونی که از فارس ها ریشه در آورده و نه بر اساس عرف و اون فرهنگ و اون آداب ملت عرب اهواز یا ملت بلوچستان بوده، و خب یک قانون بیگانه‌ای بود در مقابل اهواز. و خب در یک آن هم قاضی و هم دشمن یکی بود، یعنی قاضی با سپاه پاسداران قاضی مسئول در واقع یکی از نیرو. من خودم که وقتی بازداشت شده بودن به قاضی گفتیم اگر ما به اعتراض بزنیم نتیجه میده، گفت نه قبلا این حکم مشخص شده که با چی باید باشه. این جوکه دیگه، این قرار نیست که از تا اینها عدالتی برای ما خارج بشه. نه، این عدالتی که ما خوشبختانه ما هیچ عدالتی نه از زمان سلطنت طلب ها دیدیم و نه از زمان مذهبیون خامنه‌ای و استعمار. یعنی ما به عنوان با این دو منطقه، با این دو اقلیم به عنوان یک سرزمینی هست که باید غارت بشه و نباید مثلا چیزی ساخته بشه در این مناطق، و هر کسی هم که در مقابل این طرح‌ها میشد باید یا برچسب میزدن که در اون زمان بحثی عراق با صدام حسین بود که بعداً وهابی، مسئله وهابی بر تمام اهل تسنن و اهل ملت اون فعالین عرب میزدن که این برچسب ها بترسونن مردم و بتونن به نحو احسن بتونن این سرزمین غارت بکنن و به طرح‌هایشون برسن. و خب این باید پس تا جایی که من فهمیدم، ببینید شخص خود شما در حزب وفاق وارد شدید و حزب وفاق گفتید از 1995 96 97 تأسیس شده بود. بله، 96 قبل از حرکت النضال در واقع تأسیس بود که 99 بوده. خب در این مدت شما اونجا فعالیت می‌کردید به این امید که تحول ایجاد بشه، که جلوشو گرفتن و اجازه ندادن فعالیت بکنه. بعد چی اومد؟ همین نامه اومد که اینجا طرح تغییر بافت جمعیتی اهواز پروژهش اومد. بر اساس اون طرح تغییر بافت جمعیتی اهواز یک جنبش ملی، یک اعتراضی شکل میگیره. گفتید که در الان می‌خواستید روی موضوع اشاره بکنید که این اعتراضات چطور این اعتراضی که علیه این اعتراضی که به شکل مدنی و خیلی از جمعونهای مردم عرب الاهواز خیلی از راههای بستن و خود شما مستحضر هستید و بینندگان ما مستحضر هستند. این نظام هیچ وقت مجوز اعتراض را به مردم این دو ملت نمیده که بتونن به شکل مدنی به شکل جامعه مدنی وارد این اعتراض ها بشن و همیشه با تحقیر با این دو ملت مواجه میشن. یعنی من در زندان قائم بودم و خب به دوستان بلوچ ما میگفتن خب چلو و این اون چیزهایی که نجات پرستا بیشتر چلو، یعنی اونایی که در چادر زندگی میکنن، یا بلا نسبت میگفتن که سگ سنی، یعنی به خاطر اینکه مذهبشون سنی هستن و به این شکل تحقیر میشدن هم ملت بلوچ و هم ملت عرب و هم ملت هایی که اینها به عنوان اینکه اینها نژاد آریایی نیستن و اینها از نژاد دیگه ای هستن، یعنی به شکل نجات پرستانه و آپارتاید با این دو ملت و شاید ملت های دیگه هم وارد میشدن، وارد چیز میشدن. به همین شکل وارد علیه ملت عرب الاهواز خب اون نیروهای نظامیشون فرستادن و خیلی از جوانهای ما را به خاک و خون بستن و کشته شدن. شهید عبیات و شهید علی بطرانی و شهدای خیلی زیادی بود. یا در همین اتفاقی 2005 شهید شدن؟ بله در 2005 شهید شده بودن و دستاشون رو میبستن و
تو رودخونه میانداختن، رودخونه کارون. یعنی یک جرم هایی که ما الان توسط فیلم هایی که از سوریه، از زندان های سوریه میدیدیم، همین مسائل را علیه عرب های الاهواز انجام میکردن. یعنی حساب کن که با هلیکوپتر جوان های معترض ما را مثلا میگرفتن در سال 1997 در انتفاضه محمره و مینداختن در رودخونه و مینداختن در خلیج العربی و جاهای دیگه. یعنی با شدت بیشتر با ملت عرب الاهواز وارد عمل میشدن. و حتی یک ویدئویی بود که میگفتن که احمد مدنی در اون زمان بهش گفته بودن که با یک کاری کن که عرب ها دیگه از سایه خودشون هم بترسن. این مسائل متاسفانه در تفکر نجات پرستی این نجات پرستان افراطیون ملیگران فارس بوده و ادامه پیدا کرده. و خب ما دیدیم که بیشتر مدرا و بیشتر اونایی که در این سرزمین ما بودن با بیرحمی تمام علیه انتفاضه الاهواز، انتفاضه 2005 وارد شدن. جوانهای ما را کشتن، بسیارشون بردن زندان و در شکنجهگاه‌های اداره اطلاعات که متأسفانه بیشتر این اداره اطلاعات از لرهای خرم‌آباد و لرهای بختیاری اونجا بودن و با شدت یعنی از اونها به عنوان یک مرتزق استفاده می‌کردن. خب این همین مسئله در بلوچستان هست که دارن از اون چیزی که الان یه هویتی تراشیدن به جعلی و خب ما بهش زابلی اطلاق میکنیم، از اونها دارن استفاده میکنن برای سرکوب بلوچ‌ها. خب این به خاطر اینکه اختلاف بندازن بین این دو ملت، میدونستن که این ملت بختیاری و لرها همیشه در کنار ملت عرب بودن و خب میوردن از این نوچه‌های خودشون از اون ملت میوردن و با بیرحمی زیاد میومدن مردم ما سرکوب میکردن. در این مرحله بود که اون حزب وفاق را غیر قانونی کردن، ادامه کارش جلوگیری کردن. در این زمان بود که گردان‌های کتایب شهید محی الدین وارد عمل شدن و خب وارد عمل علیه اداره منابع طبیعی، وارد عمل علیه برنامه بودجه، اداره برنامه بودجه و بانک سامان که این طرح شوم را در مناطق ما ساپورت میکرد و در فرمانداری ها و در چیز وارد شدن. در این زمینه خب بیشتر از اون فعالین عرب الاهواز را گرفتن و خب به اداره اطلاعات بردن و بیش از 10 ماه در اداره اطلاعات یا بیش از 1 سال در اداره اطلاعات اونجا بودن. در این مقطع من تقریبا 1-2 ماه قبل از این شهردار شهر خلفیه بودم، شهر رامشیر که اسمش به رامشیر تغییر دادن و خب با توجه به اداره اطلاعاتی که اونجا بود و فشاری که علیه من وارد میشد، خود چندین بار من تهدید به چیز کردن، به مرگ و تهدید به دستگیری کردن که باید استعفا بدی و الا فلان میکنیم، حتی با خانواده من، با بچه من. و این باعث شد که بعد از اینکه ما استعفا دادیم خب ما گرفتن، وارد اداره اطلاعات کردن و 7 ماه من در اداره اطلاعات بودم. بعد از اون زیر شکنجه و با بیرحمی زیاد ما شکنجه میکردن و به ما میگفتن کافر فلان. منم دیگه در اون لحظه یعنی حساب کن اگر بیش از 5 ساعت یا بیش از 7-8 ساعت آدم در شکنجه باشه دیگه، حتی زبان اصلیش، زبان دومی که صحبت میکنی فارسی، من یادم رفت در اون لحظه و به زبان عربی میگفتم یا الله یا الله، یعنی میدیدم که نفس دیگه جونم داره میرفت بالا و خب میگفتم یا آره. و به زمین افتاده بودم و تمام بدن من خونی شده بود و خب چشم‌بند هم به من زده بودن، پاهام با زنجیر بسته بودن و یکی به یکی میگفت که خب شما میگفتی که اینا کافرن. میگفت بعد چرا که یا الله میگه؟ بعد خب پاش گذاشته بود روی گردن من، میگفت تا صدای یا الله من به گوش اون نجات پرست و به گوش اون شکنجهگر نرسه. به هر حال بعد از مدتی ما به خاطر اینکه دیدن یک مردم
که در زندان بودن و بیشتر جوانهای عرب الاهواز که در زندان به سر میبرن با آغوش باز ما را در بین خودشون جا دادن. خب از تأثیر افکار ملی که داشتیم، از تأثیر افکاری که برای حقوق مردم خودمون دفاع میکردیم میترسیدن و خب بیشتر بچهای ما را اعدام کردن. یعنی در پرونده‌ای که 23 نفر بودیم من ردیف 11 بودم، یعنی تا ردیف 10 همشون اعدام کردن و خب یک حکم سنگینی به من داده بودن و منو به منطقه خراسان جنوبی و در منطقه بیرجند قائن زندان منو فرستاده بودن با یکی از دوستان عرب و خب اونجا من در زندان قائن بودم و اونجا من با دوستان عزیز من، دوستان بلوچ من آشنا شدم و به خاطر اینکه ما اونجا غریبه بودیم و یک پیوند برادری با ما بستن و خب این خاطره خوبی که من از دوستان بلوچ دارم، خاطره خیلی خوبی که مردانگی که دارن و سخاوتی که دارن و کرمی که دارن من هیچ وقت فراموش نمی کنم و این مایه افتخار منه. من زندانیان چقدر بود جمعیتشون در اون زندان قائم؟ اون زندان جدیدی درست کرده بودن اون زمان، در سال 2007 من اونجا بودم، 2006-2007 بود. تازه این زندان درست کرده بودن و تقریبا میشه گفت 90% زندانی اونجا بلوچ بودن و من با میدیدم که موقعی که مسئله امنیتی میشد خب خیلی از بلوچ ها را متاسفانه بدون محاکمه در بیرجند، یعنی اون اخبار بیرجند هم به دست ما میرسید، یا در زندانهای اطراف اعدام میکردن و خود در زندان و با بیرحمی زیاد با بلوچ ها وارد کار میشدن و اونها را به عنوان ایرانی نمیدیدن و میگفتن که خب فلان اینا مهاجرن. همین مسئله را علیه ما در جنوب درست میکردن که اینا مهاجرن، از اون طرف آب اومدن، از اون طرف فلان اومدن و همین مسائل ساختگی که بیشتر نجات پرستان فارس متاسفانه هر وقتی به ما نیاز داشته باشن ما میشیم مرزدان غیور، ما میشیم غیرتمند، ما میشیم انسانهای فلان و باشرف. وقتی که از حق خودمون دفاع بکنیم و حق خودمون رو بپرسیم یا براش فعالیتی انجام بدیم بلافاصله میشیم پاکستانی. پاکستان اصلا نبوده که بلوچستان اینجا بوده و بلافاصله میشیم خارجی، میشیم افغان، شناسنامه باطل، زندگی سخت، شکنجه، کشتار، جنایت. همین کشتارهایی که در اهواز انجام داده شما تا سال 2005 مثال میزنید، ما همین چند سال قبل توی زاهدان، خاش، شمسر اصلا دست به رگبارهای آنچنانی زدن، سر به سینه و گوله، یعنی چنان کشتند که فقط وحشت ایجاد بکنن، تولید بکنن. اتفاقا آقای حمیدان چقدر مسئله بلوچستان و مسئله اهواز نزدیک به همین. الان که شما صحبت میکنید من اینا رو کنار هم دارم میگذارم، میبینم این که بلوچستان هست. شما در مورد اهواز صحبت میکنید، میگید که پروژه اومد برای تغییر بافت جمعیتی، مردم شروع کردن به مقاومت. یعنی در واقع اهمیت اهواز که زیاد شده بود و زیاد هم بود، اینا مثلا میدونستن، یه بار برای همیشه گفتن آقا اینجا تغییر بافت جمعیتی ایجاد کنیم که از دست اینا خلاص بشیم، که دیگه هیچ وقت نگران این عرب ها نباشیم. شما اومدید مقاومت کردید، اعتراض کردید، دست به کشتار شما زدن. اینجا هم طرحی آوردن به نام طرح تصرف سال از اون پروژه اهمال به پروژه تصرف اومدن، ما هم اعتراض کردیم، دست به کشتارهای آنچنانی ما زدن. من میخوام این رو بدونم که آیا این کشتارها که در اهواز انجام دادن و این پروژه‌ای که برای تصرف اهواز اینا استارت زده بودن به کجا کشید و الان وضعیت مثلا ملت عرب اهواز چطور هست؟ آیا موفق شدن که تغییر بافت جمعیتی ایجاد بکنن؟ موفق شدن اراده ملت رو در هم بشکنن؟ ببین اون الان نزدیک 100 ساله پروژه‌ای نموند که اجرا نکردن، پروژه‌ای نموند که میلیاردها دلار روش پول نانداختن، ولی تمام این پروژه ها به نحوی با شکست روبرو شدن، به خاطر اینکه ملت ما ملت همیشه در صحنه بوده و همیشه احتراز خودش رو میکرده و از دشمن خودش نمیترسید و سر به تسلیم نمیگذاشت. این دفاع از هویت ملی عرب الاهواز، دفاع از هویت ملی بلوچ و دفاع از هویت ملی
ترک آذربایجان، ترک قشقایی، ترک ترکمن، کرد، این باعث میشه که سیاست‌های شوم این ایران شهری هایی که در تهران هستن، ما به اون نجات پرست های فارس میگیم ایران شهری ها، در بین فارس ها آدم های خوب زیادی هستن، ولی خب متاسفانه این آدم های خوب یا در زندان هستن یا فراری هستن و یا نمیتونن کاری انجام بدن. ولی اون حکومت هایی که سالیان سال بر حکومت اومدن، یک سری آدم های عقده‌ای و نجات پرست و توهمی که از گذشته دارن و توهمی که در افکار گذشته، تاریخ گذشته داشتن، میخوان علیه این مناطق ما ایجاد بکنن. ما به شکل روشن دیدیم در سوریه چه توهمی داشتن، چه میلیاردها دلار اونجا سرمایه گذاشتن، ولی تمام سرمایه های اونها، حتی تغییر دموگرافی که در سوریه میخواستن انجام بدن، با شکست روبرو شد. 11 میلیون اونجا فراری دادن و 1.5 میلیون یا افغان یا فارس یا از جاهای دیگه آوردن و در اطراف منطقه دمشق یا شام سکنا کردن. ولی با اینکه تمام این کارهای انجام دادن، ولی در مقابل اراده ملت سوریه نتونستن مقاومت بکنن. آخرش هم شکست خوردن. چقدر فکر میکنید که الان سعید جان الان در اراده ملت عرب الاهواز، اراده ملت بلوچ، اراده ملت های دیگه و حتی اراده ملت فارس، اینا نمیتونن مقاومت بکنن. خب سوال من همین، ببینید شما یه تجربه رو دارید، من خاطرم هست که حدود 10-12 سال قبل ما تظاهرات های عرب های اهواز رو نگاه می‌کردیم و بشبش می‌خوردیم و با خودمون میگفتیم که چقدر این ملت زنده هست، چقدر این ملت برای هویت ملی خودش داره خوب مبارزه میکنه، ایستادگی میکنه، تو خیابون هاست، رقص های دست جمعی که پا میکوبیدن روی زمین و زمین رو به لرزه در می آوردن برای ما جذابیت داشت و با خودمون میگفتیم که ما هم ملت بلوچ ما هم یک روزی برای هویت ملی خودش، برای خواسته های ملی خود، برای سرزمین خودش اینجوری خواهد ایستاد. و خوشبختانه در مدت بازه زمانی کمتر از 10 سال این اتفاق و تحولات با مبارزاتی که صورت گرفت شکل گرفت. اما اینا دست به کشتار زدن و الان یه پروژه بسیار خطرناکی رو اعلام کردن. همین چند روز قبل اعلام کردن که سواحل بلوچستان تا 20 میلیون نفر، حتی گفتن تا 30 میلیون نفر ظرفیت جمعیت داره و ما قصد داریم تا سال فلان در ظرف 25 سال تا 20 میلیون نفر جمعیت بیاریم. و اعلام کردن قبل از اون مسئولان و رؤسای این پروژه گفتن که این مهمترین پروژه است که در طول دوره جمهوری اسلامی ما روی اون داریم کار میکنیم. تا پیش از این هر پروژه‌ای بوده اینقدر مورد توجه نبوده که این هست. به همین خاطر 27 استان رو مسئولیت دادن و گفتن که همه این 27 استان به قول اونها بهره برخوردار باید یک شهرکی رو در سواحل بلوچستان تأسیس بکنن و اونجا جمعیت بیارن تا ما بتونیم به سقف جمعیتی 20 میلیون جمعیت و دست کمش تا 10 میلیون جمعیت رو بتونیم اینجا اسکان بدیم. ما همین الانش تا 700-800 هزار نفر بیشتر، 700 هزار نفر شاید بیشتر جمعیت بلوچ‌ها در این حوزه ساحلی نباشن که اینها میخوان که این رو چندین 10 جمعیت بیارن اونجا ساکت بکنن. شما میگید که موفق نمیشن، ولی به عنوان یک فعال عرب اهواز، به عنوان یک کسی که این تجربه ها رو در بین اهوازی ها داشتید و در مقابلش الان هنوز هم این ملت زنده هست و اون پروژه ها بسیارشون شکست خوردن، فکر میکنید چه راهکارهایی رو ملت بلوچ باید انجام بدن، پیش ببرن تا بتونن این پروژه ها رو خنثی بکنن با اون تجربه‌ای که شما در منطقه خودتون داشتید؟ ما به خاطر اینکه مقاومتی نزدیک به 100 سال علیه سیاست‌های شوم نجات پرستان آپارتاید تهران و حکومت‌های تهران داشتیم، اکثر این پروژه هاش با شکست روبرو شدن. من پیامی که برای ملت غیور و ملت دوست و برادر بلوچ ما دارم که هیچ وقت زیر یوغ استعمار نشید و تسلیم نشید. و خب مقاومت شما علا مقاومت همیشه با اسلحه که نیست، مقاومت شما هم حتی با اون صفهایی که با اون تظاهرات هایی که دارید علیه این سیاست های شوم و سیاست های غیر انسانی که مستهدف هویت ملی بلوچ هست بایستید. چون دفاع از سرزمین، دفاع از شرف،
دفاع از وطن. حتی رسول الله صلی الله علیه و سلم این به عنوان اون کسی که شهید میشه به عنوان شهید در راه خدا دیده. به هر حال اگر ما علیه این سیاست هایی که غیر انسانی هستند در مناطق ما بایستیم، درسته تونستیم، یعنی خب خیلی از جوانهای ما یا به زندان یا کشته میشن، ولی خب تونستیم از نسل‌های آینده خودمون دفاع بکنیم، تونستیم از ملت خودمون دفاع بکنیم و این دفاع یک حق شرعی و یک حق انسانی هر ملت، هر انسان از وطن خودش، از سرزمین خودش، از هویت خودش. مشکل من عرب و من بلوچ اینه که ما در مقابل یک جنگ نابرابر هستیم. ما یک جنگ وجودی داریم، یعنی وجود عرب، وجود بلوچ ما مستهدفه، هدفدار شده. یعنی به هر حال میخوان این سواحلی که در جنوب و جنوب غرب و جنوب شرق ایران هست که مربوط به دو ملت عرب و بلوچ هست، میخوان با زور این منطقه بگیرن. چقدر کار روی هویت ملی تونست برای مقابله با این پروژه ها تاثیرگذار باشه و چه عواملی در واقع تقویت هویت ملی اهواز رو کمک کرد؟ ببین، اونی که وارد الان سواحل مکران میشه به عنوان کار یا به عنوان مسئول پروژه یا به عنوان یا در سواحل منطقه عربستان الاهواز هست، این ریشه در اون سرزمین نداره و با کوچکترین فشار میپره برمیگرده به وطن اصلی خودش و براش مهم نیست که اونجا چی میشه. نظام تنها ضعفش همینه. ما اگر ببینه که این ملت ها با هم متحد هستن و خب به یک عمل استراتژی علیه این پروژه های غیر انسانی انجام میدن، اون موقع با شکست روبرو میشه. و در طی این 100 سال همیشه ما دیدیم که خب اومد یک شهرک‌هایی در مناطق ما ایجاد کرد، مثل شیرین شهر. این منطقه شیرین شهر اول 100% فارس بوده. ما با فارس ها مشکل نداریم، ولی نبیایید مناطق ما اشغال بکنید، نبیایید حقوق ما چیز بکنید، نبیایید برای ما مدیر بازی در بیایید و از جوانان عرب برای این که میخوان وارد کار بشن جلوگیری بکنید. اگر جلوگیری بکنید اون موقع دشمن ما میشید، اون موقع یک هدف برای ما میشید. ولی اگر بخواید خب به عنوان یک حالا مهاجر یا به عنوان چیز بخواید اونجا استفاده، نبیایید علیه ما بیایید پروژه سازی بکنید و بیایید بخواید سرزمین ما را اشغال بکنید و ما از حقوق خودمون چیز بکنید. ما دیدیم که این پروژه ها، مثلا پروژه شیرین شهر، بعد از گذشت 20 سال با شکست روبرو شد. این پروژه رو آوردن در وسط عرب‌های دورخویین و عرب‌های مناطق فلاحیه و عبادان و المحمره و الاهواز، اومدن این پروژه درست کردن. بعد از 20 سال دیدیم که اکثر اون ساکنان این پروژه عرب شدن، یا فارسا فرار کردن، اونهاشون فروختن به عرب‌ها، یا اینکه چیز شدن. و پروژه یزد جدید، یزد نو که در حوزه خفاجیه یا همون که اسمش به سوسنگر درست کردن، حویزه و اینا، اومدن اونجا در زمان رضا شاه و این ملعون و شاه ملعون، اومدن اونجا پروژه فارس سازی درست کردن و خب دیدیم اکثر اونا عرب زبان فارسی از فراموش کردن و عربی صحبت میکنن. الان هم اگر بهشون بگی که شما فارسی، ناراحت میشن. این ناراحتی هم برای ما مشکل نداره، یعنی ما نجات پرست نیستیم، نمیخوایم مثلا علیه یک ملت چه بگیم، ولی خب نباید بیاید حقوق ما قاسب حقوق ما بشید، نباید علیه ما وارد چیز بشید. اونی که علیه ما وارد جنگ بشه، خب به هر حال ملت ما از خودش دفاع میکنه. یعنی بسیار جالب رو بیان کردید، دو نمونه خیلی جالب بیان کردید که به هر حال این دو نمونه هم طرحشون هم مشابه با همین طرح جدید بلوچستان هست که میخوام سواحل رو در واقع تغییر بافت جمعیتی ایجاد کنن، در واقع کل بلوچستان رو، ولی تمرکز اصلیشون رو حوزه ساحلی است. از این موضوع یکم اگر بریم جلوتر، من خود شما رئیس حرکت النضال العربی الاهوازی هستید.
حرکت النضال رو شما اشاره می‌کردید که از سال 1999 بعد از اینکه حالا چند سالی از چی ایجاد شد، چه کسی اون رو ایجاد کرد و در چه دوره‌ای چه روش‌های کار رو اتخاذ کرد و الان در چه وضعیتی است؟ حرکت النضال العربی الاهوازی قبلا اسمش این بود که حرکت النضال لتحریر العربی لتحریر الاهواز، یعنی جنبش عربی الاهواز برای آزادسازی، جنبش عربی برای آزادسازی الاهواز بود. خب هدف ما این بود در اون موقع. اصلا برمیگردیم به سوال شما چه کسی این حرکت را، جنبش را تأسیس کرد؟ خب بسیاری از فارغ التحصیلان دانشگاه و خب یا مهندس بودن یا معلم بودن یا رشته های مختلفی داشتیم. اون موقع با هم دیگه جمع شدیم و خب این حرکت را، این جنبش را تأسیس کردیم و بسیاری شما از در ابتدای تأسیسشون بودید شخص خود شما؟ بله، من در ابتدا بودم و خب در اون زمان شهید علی مطیری بود که اعدام شد، شهید عبدالله کعبی که اونم اعدام شد، شهید مالک بنی تمیم که اونم اعدام شد، شهید احمد مولا که اونم در هلند ترول شد و شهید شد، شهید حبیب السیود که در ترکیه ربوده شد و در تهران اعدام شد، شهید و اسیر حبیب کعبی، حبیب جبر که در حال حاضر در زندان دانمارک هست و خب یک سری اتهامات و یک سری مسائل پاپوش‌هایی برای ایشون درست کردن، ولی خب نتونستن جلوی این حرکت ملی اهواز رو بگیرن، جلوی این حرکت مردمی که در داخل، در بطن مردم تشکیل شد و از همون داخل شروع به کار کرد و خیلی از جوانهای ملت ما وارد این حزب شدن و خیلی از اسیرانی که ما الان اسیران زیادی در زندانهای ایران و زندانهای اقلیم اهواز داریم. و خب این حرکت در اون سال تشکیل شد و بیشتر در حوزه مقاومت و در حوزه های سیاست و حوزه اعلام یا میدیا وارد کار شد. خب بسیاری از جوانان از اعضای این حزب را گرفتن، ولی خوشبختانه رهبریت این حزب تونست در سال 2006 خارج از اهواز، 2005 خارج از اهواز بره و بتونه ادامه این حرکت را رهبری بکنه. و چقدر مهمترین دوره های تاثیرگذاری این حرکت چه وقتهایی بودن که حرکت یک امیدی برای این ملت شد، یک امیدی شد که من اهوازی میتونم، اراده من اهوازی میتونم در مقابل این جبروت نظام جمهوری اسلامی ایران بایستم و از حق خودم دفاع بکنم. من اهوازی میتونم با اینکه این حکومت با این سلاح بزرگش، با این سلاح چیز، ولی از من عرب اهوازی میترسه و ما میتونیم به خودمون برسیم. این اراده ما بود که تونستیم از اون زمان خب انتفاضه های خیلی زیادی شد و حرکت الاهواز در بیرون بیشتر، ما خیلی از زندان فرار کردن و اومدن بیرون و اون به رهبریت حرکت النضال، به رهبریت حبیب جبر و حبیب السیود و احمد مولا پیوستن و خب ادامه این مقاومت ادامه پیدا کرد تا سال 2019. در سال 2019 البته تا سال 2010 ما تونستیم خب خیلی از احزاب اهوازی را در یک چتر بیاریم و با هم دیگه بتونیم یک ائتلافی تشکیل دادیم. نه چیز بود، منظمت حزم بود و خب متاسفانه بیشتر ما نتونستیم خب این ائتلاف را نگه بداریم، ولی خب در 2014 حرکت النضال تونست با اون روابط بین المللی که داره با بسیاری از کشورهای عربی در ارتباط بشه، با
اداره سیاسی کشورها و تونست یک مساعدت هایی برای ملت ما به وجود بیاره و یک سری کنفرانس هایی در بیرون برای شناسایی قضیه اهواز، برای شناسایی مردم اهواز ایجاد کرد و حتی در اون کنفرانس 2019 که در نیویورک ایجاد شده بود و دعوتنامه‌ای از دفتر وزیر خارجه آمریکا آن وقت پومپیو بود برای رهبریت حرکت النضال که وارد گفتگو با مجاهدین خلق و بقیه و یک در این کنفرانس شرکت بکنیم. ما اونجا شرکت کردیم و از حقوق ملت ها دفاع کردیم و از بلوچ ها آقای ناصر بولیده‌ای بود و از ترک ها آقای محمود بیلگن بود و آقای صالح کامرانی بود و از بقیه ملت ها قشقایی ها و دوستان دیگه ای بودن. من هم در اون کنفرانس دعوت شده بودم، منتها اینکه مسئله ویزاش بود من نتونستم مشارکت. درسته. الان خود حرکت النضال العربی الاهوازی ما چیزی که از فاصله دور داره میبینیم تحولات بسیار زیادی رو بالا پایین رو به هر گذرونده. جنبش عرب‌های اهواز در بیشتر ملی خودش رو نشون داده، یعنی اون چیزی که حقوق ملت مثلا عرب اهواز بوده. فکر میکنید که این جنبش در یک مدتی حالت سولو یا حالت منطقه‌ای فقط داشته و الان مرحله‌ای دارید پیش میریم با توجه به ائتلافی هم که ما شما ایجاد کردیم، ما داریم همکاری میکنیم که این در واقع جنبش‌هایی که مثلا وجود دارن در مناطق مختلف اینا همشون پیوند بخورن با همدیگه و بتونن پیش برن تا اینکه صرفا هر ملتی در هر منطقه‌ای به شکل مجزا جنبش خودش رو پیش ببره. یعنی این روش رو الان فکر میکنید که بهترین روش هست باید پیش ببریم؟ ما تجربه‌های زیادی در تاریخ داشتیم. ما در ابتدای این گفتگو گفتیم که تجربه دوست محمد خان حاکم بلوچستان آن زمان بلوچستان و شیخ امیر خزعل کعبی، خب این یک کارهای مشترک انجام میدادن و علیه اون سیاست‌های استعمارگر می جنگیدن و به هر نحوی به هم دیگه کمک میکردن. بعد از استعمار این سرزمین‌ها جنبش‌های ما جنبش‌های محلیه‌ای شد. یعنی من عرب فکر میکردم که اونی که خارج از اقلیم اهواز، خارج سرزمین من، دشمن من بوده و به شکل جزیره علیه اون نظام‌های و حکومت‌هایی که میشد می‌جنگید، یا من کرد یا من بلوچ یا من ترک آذربایجان و یا من فارس. ولی الان ما دیدیم که این نظام جمهوری اسلامی ایران نه من عرب میتونم اون ساقط بکنم. یعنی قبل از اینکه بخوام اصلا چرا ما میخوایم ساقطش کنیم، چون این نظام الان یک مانعی شده برای اینکه من عرب، من بلوچ، من کرد، من ترک بخوایم به حقوق خودمون بشیم، بخوایم حقوق خودمون رو بگیم. این یک مانع بزرگی شده. پس باید و هیچ راهی نداریم جز اینکه این نظام ساقط بکنیم و به حقوق خودمون برسیم. در وهله دوم من عرب، من بلوچ، من ترک، من کرد، من فارس نمیتونیم به تنهایی این نظام ساقط بکنیم. پس باید با همدیگه متحد بشیم. یعنی قوت ما، وحدت ما، ائتلاف ما این قوت ما نشون میده تا بتونیم به حقوق خودمون برسیم. برای اینکه به حقوق خودمون برسیم و برای اینکه بتونیم این نظام ساقط بکنیم باید یک ائتلاف داشته باشیم. بله. در این میان ما خب احزاب زیادی هستن میگن که خب ما با ملت‌های غیر فارس در چیز هستیم، در تماس هستیم، ولی این ائتلاف‌ها هیچ کدومشون ائتلاف کاملی نیست که بتونه در بر گیرنده تمام احزاب و احزاب کننده کار نیستن. پس ما باید یک بلوکی با هم دیگه تشکیل بدیم. سوال شما جواب سوال شما، این کار مشترکه بلوچ و عرب، بلوچ و ترک و بلوچ و کرد و بلوچ و عرب و کرد و به همین جهت یک کار استراتژیه. یعنی یک مصلحت کاری بسیار مسئله مهمیه، یک مصلحت ملی ماست. بدون اینکه با هم دیگه متحد نشیم نمیتونیم به حقوق خودمون برسیم.
در این میان نظام جمهوری اسلامی ایران و نظام‌های توتالیتی و دیکتاتوری خب هیچ وقت نمی‌ایسته تا ما بتونیم به حدود برسیم. خب یک سری اختلاف‌های مرزی بین عرب و بین کرد و بین ترک و بین چیز ایجاد میکنه. پس ما نباید وارد جبهاتی بشیم که نظام جمهوری اسلامی برای ما داره درست میکنه. تنها جبهه‌ای که وارد اون بشیم جبهه ساقط سازی این نظام مجرم و نظام دیکتاتوری جمهوری اسلامی ایران بشیم. ولی خب قبل از اینکه وارد این چیز بشیم باید حقوق این ملت‌ها خودمون تضمین شده باشه تا بتونیم که با همدیگه این نظام ساقط بکنیم. و خب ما نیاز به کارهای مشترک زیادی داریم، حالا چه کارهایی که به عنوان سیاسی هستن و چه کارهای دیگه. نیاز هست که این ملت‌ها به همدیگه اطمینان پیدا بکنن که اون عربی که سرباز عربی که میبرن برای بلوچستان یا سرباز بلوچی که این مجبوره بیاد اونجا، این دشمن اون نیست، این ملت ها دشمن همدیگه نیستن. حالا چه مسئله دین ما خب یکیه الحمدلله و هیچ مشکلی تو این جانب وجود نداره، یا اکثر اونایی که در ایران زندگی میکنن دین مشترکی دارن، حالا مذاهب مختلفی دارن. اون یک چیزی هست که متاسفانه این نیست که بعد نظام ها این به عنوان رجعیت و به عنوان برگی علیه این ملت ها استفاده میکنن. ولی یک مشکلی دیگه هم هست، مشکل این ائتلاف ها و این همکاری ها کمک میکنه که اون عدم شناختی که وجود داره در واقع بین ملت های مختلف این رفته رفته برطرف بشه. اون سیاست هایی هم که جمهوری اسلامی برای ایجاد اختلاف در بین این ملت ها ایجاد میکنه اونها هم برطرف بشن، در کنار اون شناخت رو هم افزایش بده. یعنی بلوچ ها در مورد اهوازی ها چرا نباید اطلاع داشته باشن؟ اصلا یکی از دلایلی که امروز ما این برنامه رو داریم ضبط میکنیم اینه که ما هرچه بیشتر فریاد و مبارزه ملت عرب اهواز رو باید ببریم داخل بلوچستان و فریاد و مبارزه ملت بلوچ هم باید بره داخل اهواز. این دو ملت همدیگه رو بشناسن، همونطور که بلوچ کرد رو میشناسه، همونطور که بلوچ ترک رو میشناسه، همونطور که کرد نمیدونم عرب رو میشناسه. یعنی این ارتباطات باید اونقدر با هم دیگه نزدیک بشن، شناخته حاصل بشن، اگر چالش های وجود داره مرتفع بشن، تا ما بتونیم اون ائتلاف واقعی میدانی برای براندازی رژیم جمهوری اسلامی ایران و احیای دولت های در سرزمین خودمون رو به هدف خودش دست پیدا بکنیم. این در خلال صحبت شما فهمیدم، ولی اجازه بدید آقای حمیدان برای اینکه بحث مداری یکم طولانی میشه، نمیخوام مخاطبان هم بعداً کل برنامه رو حداقل بتونن ببینن، مشاهده بکنن، یک سوالی رو بپرسم از شما برای هر چه آگاهی بیشتر مردم بلوچستان در مورد اهواز. وضعیت مذهبی در الاهواز چطور بوده؟ یعنی عرب‌های اهواز تا جایی که ما میدونیم در همین سالهای گذشته، من هم در چندین تلویزیون از طرف کار میکردم، ما متوجه شدیم که یک جمعیت بزرگی از اهوازی‌ها دست کم اینها به نام وهابیت، خب وهابیت پیامیه که همیشه اونا برای سنی ها به کار میبرن، جمهوری اسلامی، دارن اعدام میشن، سرکوب میشن به شیوه‌های مختلف. خب بعدش میشنیدیم که مطلع شدیم که جنبش مذهبی سنی گرایانه هم در اهواز شکل گرفته. به طور کلی در مورد این سابقه مذهب، اینکه شیعه بودن، آیا الان سنی هستن یا نیستن، یه توضیح برای مخاطبان بینندگان ما بدید. ببین نظام هایی که استعمارگر هستند سعی میکنن که خب به یه نحوی با این ملت های استعمار شده یک پیوندهایی درست بکنن و این پیوندها متاسفانه حالا یا به شکل مذهبی، به شکل دین، یا به اشکال دیگه که هیچ اختلافی با اونها ایجاد نکنه و اون زبانی که عربی هست خب این زبان آسیمیله میکنن و بیشتر اون عربا به فارسی صحبت میکنن یا منعشون میکنن از زبان عربی و یا اینکه سعی میکنن که مذهبشون رو تغییر بکنن. خب این سیاست های شوم این نظام این بوده که خب مناطقی که عرب هست مذهبشون عوض بکنه، حالا مذهبش اگر شیعه بود خب به طرف خودش بکشه و متاسفانه با بیشتر عرب های شیعه بیشتر شهدای دارن، یعنی برای مبارزه ملی، یعنی اون حرکت ملی ما
حرکتی نبود که شکل طائفه گری باشه، حرکت ملی بوده. و خب در دهه 90 میلادی دوری آیا اکثریت جمعیت شیعه شده بودند و بعداً یک سنی گرایی شکل گرفته؟ نه، همیشه عرب‌های سواحل جنوب الاهواز سنی هستند، یعنی ابنجد، یعنی سالیان سال. عرب‌های شمال یا عرب‌هایی که در حوزه که الان به نام خوزستان ازش نام میبرن، روی قسمتش هم سنی بودن، یا قسمتش هم شیعه شدن یا شیعه بودن. حالا من زیاد وارد این مسائل نمیشم، ولی خب همیشه سوء استفاده از این مسئله میخواست انجام بده. ولی خب در دهه 90 یک حرکت تسننگرانه وارد در خود همین منطقه اقلیم اهواز، در شمال اقلیم اهواز ایجاد شد و خب بیشتر جوانها این مسئله را با این دید میدیدن که شیعه یعنی اسلام بدون فارس، سنی یعنی اسلام فارس. و خب از این زاویه وارد چیز شدن، وارد مبارزه علیه این، یعنی اون حلقه‌ای که بین عرب و نظام بوده، اونو می‌خواستن چیز بکنن. خب یعنی در واقع این بحث سنی گرایی در واقع به نحوی بود که رفت داخل جریان ملی و پیامی منتقل شد که هر کس که خودش عربه در واقع سنیه، هر کس که ایرانی خودش رو تلقی میکنه و با حکومت جمهوری اسلامی اون شیعه است. این همچین پیامی از دوره جمهوری اسلامی در واقع شکل گرفت. آره این همچین پیامی بوده، ولی خب حرکت ملی ما حرکت جنبش یا حرکت ملی الاهواز یک حرکت ملیه، نه یعنی از دین جداست. به شکل مدنی هست، یعنی نمیذاره که نظام از دین وارد چیز بشه. و خب یک سری جوانهایی بودن که حالا از نظام جمهوری اسلامی ایران بیزار بودن، خب وارد این مسئله شدن و این چیزشون ادامه پیدا کرد. ولی خب بعداً نظام جمهوری اسلامی سعی در استفاده ابزاری از این برای خودش انجام داد و خب هی میگفت که اینا داعشن، هی میگفت اینا وهابی هستن، هی میگفت که اینا فلان هستن، یا اینهای بخواد اینای اعدام بکنه که یک فاصله بین یک اختلافی بین ملت عرب الاهواز ایجاد بکنه. ولی خب خوشبختانه نخبگان عرب ما آگاه هستند و خب علیه این حرکت و علیه این مسائل نظام جمهوری اسلامی ایران ایستادن. یک تجربه هست که حالا با توجه به اینکه بخوایم در مورد یک پیوند استراتژی بین عرب ها و بین بلوچ ها یا بین اقلیم عربستان اهواز و اقلیم بلوچستان بشه، خب ما باید از تجربیات همدیگه استفاده بکنیم. یعنی اون چیزی که بر ما گذشت نباید بر دوستان بلوچ ما بگذره، یعنی اون روشنفکران بلوچ بتونن جلوی این کار نظام و اون سیاست‌های پلید این نظام بایستن. و این مسئله خب سعی کردن اون مسئله قبیله‌گری در بین اهواز در بعد از اینکه نظام جمهوری اسلامی ایران وارد کار شد و قبل از اون خب سعی کردن اون بعضی از سران خودفروخته قبایل عرب را وارد یک ستادی تشکیل دادن به نام ستاد عشایر. و این ستاد عشایر توسط اداره اطلاعات ایران تشکیل شده که اینا بیان در خود اقلیم اهواز، که اینا بیان یا از چه سالهای موضوع شروع شد بود که بحث عشایر سازی این در دوره رفسنجانی، یعنی در آخر دهه 60 شروع به این کار کردن، این ستاد تشکیل دادن و اون شیوخ منطقه اگر راپورت ندن، اگر گزارش ندن، خب اونها را وارد زندان میکردن و یا شکنجه میکردن یا تبعید میکردن. رؤسای قبایل منظورتون از شیوخ، یعنی رؤسای قبایل رو. خب همین پروژه در بلوچستان بعد از اهواز ظاهرا در بلوچستان آغاز شده، چون ما در سال 1300
86 غیر رسمی شوشتری اومد تو بلوچستان، شروع کرد به عمامه بستن. بعد از اون در سال 1388 عذرخواهی می‌کنم 86 بود غیر رسمی، 88 رسما امنیت بلوچستان رو به سپاه دادن. سپاه هم هر گوشه‌ای به نام طرح اشاعره بلوچستان اومد قبیله سازی کرد. حتی اگه طایفه‌ای بود که اونا رو سر طایفه‌ای بود، سر طایفه باشون همراه نمی‌شد، اون رو ترور می‌کردن یا اخراج می‌کردن، یا اگر غیر از اون بود اون رو با خودشون همراه می‌کردن، یا اگر جای طایفه‌ای نبود طایفه سازی می‌کردن. زهی چیزی که اصطلاح کردن تو بلوچستان جا افتاده، اونقدر این رو جا انداختن. بعد درگیری بین ایجاد کردن، جنگ‌های قبیله‌ای ایجاد کردن و هنوز هم همچنان از این پروژه دارن استفاده می‌کنن. ظاهراً پیش از بلوچستان این پروژه در اهواز شما اشاره کرده که اجرا شده از دوره رفسنجانی در دهه 60. بعد از اون خب این پروژه الان همچنان داره اجرا میشه و به کجا رسید و چه برنامه‌هایی در اون انجام شد؟ همیشه استعمارگر از نزاع بین قبایل استفاده می‌کرد. به عنوان مثال در آفریقا موقعی که یک نزاع بین دو تا قبیله اونجا میشد، اون اسرایی که در قبیله‌ای که پیروز میشد اون اسرای خودش میفروخت به تجار سفیدپوست و این تجار سفیدپوست این اسرای میگرفتن میبردن برای آمریکا برای بیگاری و برای این مسائل دیگه. در مناطق خودمون همین چیز اجرا میشد. یعنی این نزاع بین قبایل و بها دادن به اون قبایل باعث میشه که ما نتونیم یک ملت تشکیل بدیم. باعث شده که این نزاع به نفع جمهوری اسلامی ایران بشه. اون سران قبایل خب متاسفانه بعضی از سران قبایل همیشه گزارش میدن علیه اون نخبگان عرب اهواز. همیشه سعی میکنن که وفاداری خودشون به نظام بیان بکنن و الان به عنوان یک مانع برای علیه حرکت جنبش ملی اهواز شدن و این مانع یعنی از خود ملت عرب اهواز یک مانع برای خود ملت اهواز درست بکنن. همین پروژه رو خب در بلوچستان فکر کنم حتی در کردستان هم اجرا کردن. شما یعنی خب اینها نشون میده که چقدر بلوچ‌ها و عرب‌های اهواز چقدر با هم دیگه نزدیکن. یعنی ببینید همون پروژه‌ای که علیه شما اجرا شده، ببینید یه دهه در بلوچستان اجرا شدن. 20 سال پیش از این که در بلوچستان شروع بکنن در خود ما شروع کرده بودن و ما به عنوان منطقه ما به عنوان یک آزمایشگاه درست کرده بودن و الان اونجا اجرا کردن. بعد حتی پروژه تغییر بافت جمعیتی رو اول اونجا شروع کردن، الان آوردنش تو بلوچستان. انگار همون نسخه های اهواز رو، کردستان رو یا حتی مناطق دیگر رو الان داره تو بلوچستان اجرا میکنن. مسلما اینطور نبوده که بلوچستان سرکوبی نبوده باشه. سرکوب‌ها به شدت سنگین در روش‌های مختلفی وجود داشته، پلیسی بازی، امنیتی، سرکوب. ولی این روش با این تاکتیک ها به نظر میرسه که قبل از اون در مثلا اهواز اجرا شدن و الان دارن اینجا اجرا میشن. بله، ولی خب همیشه ملت ها آگاه هستن و علیه این موانع یک روزی برچیده میشن و حالا اون چند نفری که مثلا برای نظام کار میکنن الان با یک مشکل بزرگی روبرو شدن و دیدن که سرنوشت اونها دقیقاً مثل سرنوشت بشار اسد و سرنوشت اونا حامیان یا شبیهه که به عنوان شبیهه میگفتن و اون افغان هایی که می‌مردن اونجا و یا اون شبیهی که از خود ملت سوریه روحکایی که درست می‌کردن می‌مردن، همه اینا از بین رفتن. همه اینا از بین رفتن و منتها اینها یک ننگی شدن برای ملت، برای خودشون، برای فامیل های خودشون و ما از این منبر استفاده میکنیم و پیامی برای این شبیهه اهواز و شبیهه بلوچ میگیم که یک ننگی برای این ملت در بین خانواده های یا در بین این ملت ها نشید که وقت طول زمان نظام جمهوری اسلامی به سر رسیده و طی یکی دو سال آینده انشالله برای همیشه از این سرزمین ریشه‌کن خواهد شد و شما یک برگی نشید علیه ملت خودتون. کاملا درسته. خیلی خیلی ممنون و متشکرم دوست عزیز جناب آقای سعید حمیدان
وقت برنامه تقریبا طولانی هم شد، بیشتر از اون حد لازم، اما صحبت ها بسیار زیاد هستن، همچنان باقی موندن. من فکر میکنم که این گفتگو رو باید بتونیم در مراحل آتی در چند برنامه متنوع دیگه سر موضوعهای مشخصتری روشون کار بکنیم تا بتونیم هرچه بیشتر دو ملت رو در مورد وضعیت همدیگه آگاه بکنیم که این مهمترین چیزی است که فکر میکنم در این در واقع ائتلافی هم که ما شکل دادیم، همکاری هایی هم که با هم دیگه داریم، باید به سمع و نظر ملت های خودمون برسونیم. شما اگر پیامی صحبت پایانی با مخاطبان بلوچ دارید بفرمایید که بعد از اون برنامه رو جمع کنیم. من تنها پیامی که دارم اینه که این نظام و نظام هایی که در ایران شدن بعد از 99 سال یا بعد از 100 سال تمام پروژه هاشون در مقابل اراده ملت ها با شکست روبرو شد و هیچ وقت مایوس نشید از مقابله و از مقاومت علیه این نظام هایی که حقوق شما یا وجود شما را میخواهند از بین ببرند و همیشه ایمان به ملت های خودتون داشته باشید و به اون دوستانی که پیام شما را به بقیه ملت ها یا به عنوان سیاسی شما را تمثیل میکنن یا رهبری میکنن. هیچ وقت مایوس نشید، حق با ماست و ما در نهایت ما پیروز خواهیم شد و همونطوری که گفتن جاء الحق و زهق الباطل. السلام علیکم. خیلی خیلی ممنون و متشکرم. ما امیدواریم که تمام این پروژه ها و برنامه های خطرناک اینا که علیه دو تا ملت یا همه ملت ها در سرتاسر جغرافیای موسوم ایران دارن انجام میدن، این پروژه ها با اراده ملت ها، با مبارزات، با تداوم اون فعالیت هایی که انجام میدن شکست خواهند خورد. من همیشه این مثال رو میزنم برای دوستان، میگم ببینید فرانسوی ها به ظاهر یک ملت متمدن اروپایی با تکنولوژی، آموزش، تحصیل، ولی در الجزایر چه کردن؟ میدونید با مردم الجزایر چیکار کردن؟ اونها هم مقاومت کردن. مقاومتشون 1 میلیون هزینه داد، 1 میلیون انسان شهید شد، ولی کشور خودشون رو دوباره آزاد کردن. وقتی آزاد شد این ملت الان در جهان حرفی برای گفتن داره، یکی از توریستی ترین کشورهای جهان، اقتصاد پایداری داره، بالاخره مردمش در رنج و عذاب مثل ما نیستن که ما هر روز کشته میشیم و روز به روز هم بیشتر تلاش میکنن که دست به پاکسازی قومی و آسیمیلاسیون بزنن. لذا ما مطمئنا موفق خواهیم بود، موفق خواهیم شد. فقط در این مسیر راه امید رو از دست نخواهیم داد، نباید بدیم و با امید همینطور زنده مقاومت بکنیم. این پروژه هایی که اینا شروع کردن برای گم کردن ما، اتفاقا در نهایت ما میتونیم اینها رو به نفع خودمون هم تمامشون کنیم. خیلی ممنونم، سپاسگزارم جناب آقای سید حمیدان، رئیس حرکت النضال العربی الاهوازی که امروز وقت دادید و صحبت‌های بسیار جامع و کامل رو تونستیم در مورد منطقه الاهواز پیدا بکنیم. امیدواریم که این برنامه تداوم پیدا بکنه. سپاسگزارم. خیلی ممنون. تشکر.